सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां। زندگیم از کجا به کجا رسید. اینا همش به خاطر شما شده بابا. اگه ذره‌ای به دخترتون اعتماد داشتین پس امروز توی این شرایط نمی بودم. حالا ببینید، نه توی زمین جا دارم و نه اون بالا توی آسمون. توی 4 دیواری کنار این غریبه ها حبس شدم. سلام. دارین چیکار میکنی؟ به خودم ربط داره. تو اینجا چیکار میکنی؟ خب اومدم تو رو ببینم. اوه، چطور تونستم به تو بگم؟ همینو فکر میکنی نه؟ شما به من تو گفتی پس من همینو تکرار کردم. تازه این کلمه سنگین شما به شخصیت تو باور کن که اصلا نمیخوره. من اصلا خوشم نمیاد مردم بدون دلیل با هم صمیمی بشن و آدمایی مثل تو که به هیچ وجه. چرا بابا؟ مگه من چه بدی دارم؟ در ضمن چرا بهادر رو انتخاب کردی؟ نه قیافه داره، نه سواد داره، نه پول داره. مگه چه اجباری بود که این کارو کنی؟ نکنه گزینه دیگه ای نبود؟ برو بیرون. به نظر میرسه از حرفم خوشت نمیاد. راستی یه چیزی بگم، بیا با من دوست شو. خیلی سود میکنی ها. من خیلی به کارت میام. به درد بخورم. ببین آقا جمشید، توی این خونه ملاقات اونی که میای همونجا پیش اون بمون. نیاز نیست با من صمیمی بشی. راستش گیتی میدونی چیه؟ من خیلی آدم مهربونیم. اذیت شدن کسی رو نمیتونم تحمل کنم. گم شو از اینجا. وا، تو خیلی بیادبی دختر. من دارم با مهربونی باهات حرف میزنم، اما تو با این لحن بد با هم حرف میزنی. من بیشتر از اینم میتونم لحن بدی داشته باشم. برای همین بهتره از اینجا گم شی بری. زبونه خیلی بدی شده. من با شما خیلی مهربون حرف میزنم، اما شما از حد میگذری. اینو با تو به اون بهادر رو نشون بده. دستمو ول کن. اینجا چه خبره؟ زن داداش، چطوری تونستین فوری عوض بشی؟ رعنا، من گفتم این زن بهادر رو زن داداشمه، اومدم یه ذره باهاش احوالپرسی کنم، اما این دستمو گرفت و یه عالمه بد و بیرا به شما گفت. بعد شروع کرد به التماس که لطفا منو از این جهنم بیرون ببر. دروغگو، فریبکار. تو خجالت نمیکشی؟ میخوای جمشیدو بر علیه ما تحریک کنی؟ رعنا، این داره دروغ میگه. از خدا بترسین زن داداش. همین الان دستمو گرفتین. بهم گفتین فقط تویی که توی این خونه مثل خونوادمی. اینو هم گفت که من توی رعنا چی دیدم که اونو. داره دروغ میگه. من دخترایی مثل تو رو خوب میشناسم. تو خجالت نمیکشی راجع به گیتی اینطوری حرف میزنی؟ گیتی همچین آدمی نیست. تو چشمات کور شده، نمیتونی عیبای این زن رو رعنا! ببینی. بهادر، ماجرا از این قراره که زن داداش یه خورده احساساتی شده بود. فقط داشت حرفای دلشو بهم میگفت. همین. چقدر آدم پستی هستی. من چرا باید حرف دلمو به تو بگم؟ چرا باید اینو به دام بندازم؟ تو وقتی تونستی بهادر رو به دام بندازی چرا جمشید رو نتونی؟ رعنا! ها؟ این
این چرت و پرتا رو تمومش کن. چرا تمومش کنم؟ تو نه به من اعتماد میکنی نه به پسر خالت، فقط به این دختر غریبه اعتماد داری. بی خیال رنا، زرق و برق ثروت پیوندهای خونی رو از یاد میبره. آخه من چیکار کردم؟ فقط چیزی که واقعیت هست و من دارم میگم. زنداداش خودش بخواست به من نزدیک شه. اون دهن کثیفتو ببند. بهادر برو گم شو بیرون. ولش کن بهادر. به جای اینکه حساب زن تو برسی داری جمشیدو بیرون میکنی. واسه آخرین بار بهت هشدار میدم و با دقت گوش کن. گیتی همچین آدمی نیست و تو هم زودتر از اینجا گم شو بیرون وگرنه اون دندوناتو خورد میکنم. بهادر داری جمشیدو از خونه بیرون میکنی. اونی که باید بیرونش کنی اینه. از خونه پرتش کن بیرون. یالا از اینجا برو. تو مگه دیوونه شدی؟ حرف دهنتو بفهم. گیتی ناموس منه، از اینجا هیچ جا نمیره. این از اینجا میره. همین الان گم شو بیرون وگرنه میدونم چطوری بیرونت کنم. ولش کن از اینجا برو. جمشیدین دیوونه دستمو شده. بد کن. تو دیدی چطور داره از زنش دفاع میکنه؟ به خاطر این داری با من دعوا میکنی؟ خودش دستمو گرفته بود. تو دیگه شورشو در آوردی. گم شو بیرون. بهادر این کار رو برای من نکن بهادر. برای من خودتو توی درد سر ننداز. اینقدر بهم اهمیت نده. اونقدر هم خوب نیستم. من چی بهت بگم گیتی؟ چون تو اون دعای قلب منی که خدا بدون خواستن من برام اجابت کرده. گیتی، خواستن تو رو، دوست داشتن تو رو نمیتونم ترک کنم. برای من سخت نیست بلکه غیر ممکنه. رافع صدا میزد من برم گیتی. پیشش. هیچی. बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे कह के दो बोल ये گیتی ناموس منه، از اینجا هیچ جا نمیره. این از اینجا میره. रख दे पैमाने पे अपनों को तोलने वाले जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले این چه مصیبتیه؟ با تو نبودم. چی شده؟ دکمه پیرنم افتاد، دارم دنبال اون میگردم. خب یکی دیگه بپوش. نه نیازی نیست، فقط دکمهش افتاده، دوخته میشه. دنبال چی میگردی؟ نقصوزم. مگه تو بلدی دکمه پیرن رو بدوسی؟ آره،
اصلا کار سختی نیست. بده من برات بدوسم. نه، خودم انجام میدم، تو نمیتونی. تو هم داری تلاشتو میکنی. خب منم تلاشمو میکنم. بده من. خیلی خوب، اینم تموم شد. بفرما. به به، خیلی زود تموم کردی. مثل این که بین شما دوتا همه چی داره خوب پیش میره. ازدواج کلن همین جوریه. گیتی این پیوند رو قبول کرده و به تو احساس نزدیکی داره میکنه و به همین دلیله که امروز دوست من خیلی صورت شاد و خندونی داره. چیزی از چشمت پنهون نمیمونه. خب من دوست بچگیتم، تو رو خیلی خوب میشناسم. داداش لطیف، این آیدی رو یه بار چک کنید و نتیجه رو بگید. باشه. این برای چیه؟ نتایج امتحاناته. امتحانات. نتایج امتحانات اومد؟ چی شده؟ نتیجه کی رو میخوای ببینی؟ داداش گیتی هم امتحان داده بود. مگه آیدیشو میدونی؟ آره بابا یادمه. پسر این که امتحانشو قبول شده. به تبریک میگم داده. ممنونم رفیق. لطفاً سویچ موتورتو بهم بده. موتور رو میخوای چیکار؟ بده دیگه. داداش میرم و زود برمیگردم. اما بعداً میبینمت. داداش لطیف، نتایج منم چک کنید. اومدی؟ بیا بریم. بجام. بیا دیگه. کجا؟ اول تو بیا بشین. درست نشستی؟ میخواستم یه خبری بهت بدم. چی؟ اول اینو بگو، از اینکه با هم سوار موتور شدی چه احساسی داری؟ بهادر بگو موضوع چیه؟ باشه حتما بهت میگم. چه عجله ایه؟ کم کم دارم نگران میشم. نمیخواد نگران باشی. خب بگو دیگه، لذت میبری؟ حالا لازم نیست اینقدر مقدمه چینی کنی، مستقیم بگو دیگه. باشه خیلی خوب میگم. نتایج امتحاناتت اومده. چی؟ من ناکام شدم نه؟ نه خیر خانوم، تو کامیاب شدی، اونم با بالاترین نمره. واقعا؟ آره. خوشحالی؟ خب حالا بگو، موتور سواری با من بهت خوش میگذره یا نه؟ بد نیست. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे